تا حالا عایق‌هایی رو دیدید که دمای بالای 1200 درجه رو هم بتونه تحمل کنه. اسمش بلنکت سرامیکیه. تحمل دمای تا 1200 درجه حتی بالاتر رو هم داره. در ضخامت‌های مختلف و دانسیته‌های مختلف. بلنکت‌های سرامیکی در دانسیته‌های مختلف تو بازار وجود دارن. دانسیته همون ضخامت و تراکمی هستش که این بلنکت رو تشکیل میده. توی عامیانه بهش پتو هم میگن، یعنی پتوی سرامیکی یا بلنکت سرامیکی، هر دو یکیه. بریم تست حرارتش هم با هم چک کنیم. این شعله به مرور زمان اگر ادامه دار بشه روی این حرارتش رو نگه دارم، حرارتش از 900 درجه 1000 درجه هم عبور میکنه. من الان دستم رو این بر قرار میدم. ببینید دست من اصلا نمیسوزه، چون اگه میسوخت حتما دستمو میکشیدم. و من حتی صورتم هم میتونم بچسبونم و خود این هم خیلی سریع خنک میشه. این خاصیت عایقه. ما در مواد کالا همواره از بهترین برندها و تولید کننده ها کالا تهیه میکنیم و به صورت دست اول به دست مصرف کننده میرسونیم. بردها و بلنکت های سرامیکی در دانسیته ها و ابعاد مختلف همیشه موجوده.